نمیدونم تا به حال قصه لیلی و مجنون رو از زبان وحشی بافقی شنیدین یا نه؟ خیلی جالبه، دوست دارم براتون بخونم. به مجنون گفت روزی عیبجویی، که پیدا کن به از لیلی نکویی. که لیلی گرچه در چشم تو حوریست، به هر جزوی ز حسن او قصوریست. به نظرش اومده که خیلی عیب داره لیلی و چطور این آقا اینطور عاشقش شده. ز حرف عیبجو مجنون برآشفت، در آن آشفتگی خندان شد و گفت اگر در دیده مجنون نشینی، به غیر از خوبی لیلی نبینی. تو کی دانی که لیلی چون نکوییست؟ تو قد بینی و مجنون جلوه ناز، تو چشم و او نگاه ناوک انداز. دیگه معلوم میشه که خیلی عاشق بوده و میگن عشق کور میکنه یا همچین چیزایی. تو مو بینی و مجنون پیچش مو، تو ابرو او اشارتهای ابرو. دل مجنون ز شکرخنده خون است، تو لب بینی و دندان که چون است. این شعر وحشی بافقی به نظر من یکی از بهترین نمونه هایی است برای اینکه بدونیم و باور کنیم که در همه شرایط زندگیمون یه چیز مهمه. هر کسی یه جور میبینه، پس مهم نگاه توست.